سلام بچه ها، امروز میخوایم با هم پیتزا با خمیر خونگی درست کنیم. خب برای این پیتزا ما به 2 لیوان آرد احتیاج داریم، با 1 لیوان آب ولم، یکم نمک، روغن زیتون و خمیر مایه. حالا من گذاشتم عمل بیاد. خب بریم برای ادامهش. خب توی مرحله خمیر مایه ما دیگه عمل اومده، میبینیم که یکم پف کرده. حالا اینو به آردمون اضافه میکنیم. حالا باید یه خورده ورزش بدیم تا دیگه به دستمون نچسبه. حالا ما یه خورده هم باید آب اضافه کنیم بهش. فقط بچه نباید زیاد آب اضافه کنین چون خیلی شل میشه و دیگه خمیرمون خراب میشه. بعد به حدی اضافه کنین که بتونین همش بزنین. وقتی که شل بشه دیگه نمیتونین زیاد ورزش بدین چون دیگه مایع شده تقریبا. خب توی این مرحله که ما خمیر رو حسابی ورز دادیم و دیگه به دست نمیچسبه، میبینین یه مقدار روغن زیتون، حالا هر روغن دیگه که میخواین، و یکم نمک بهش اضافه میکنم. حالا باز ورزش میدم که اینا حسابی با هم مخلوط بشه. خب حالا خمیر ما دیگه آماده شده که بره برای استراحت و استراحتش هم بین 1 تا 3 ساعت طول میکشه. هرچی بیشتر بمونه خب مسلما خمیر ما هم بهتر میشه. باید حتما روشو بپوشونین و بذارینش یه جای گرم. خب تو این فاصله که خمیر پیتزا داره آماده میشه، من میخوام سس پیتزا رو آماده کنم و برای سس ما به پوره گوجه احتیاج داریم. حالا خودتون هم میتونین تو خونه درست کنین. روغن زیتون، نمک، اورگانو، زردچوبه، پودر سیر و فلفل سیاه. اول یه خورده روغن زیتون میریزیم توی قابلممون. یکم که روغن زیتونمون گرم شد، حالا ما پوره گوجه رو اضافه میکنیم. شعله گازم بچه باید بزنید روی متوسط چون که سریع میسوزه. حالا یه مقدار نمک اضافه میکنیم. دیگه همه ادویه رو باید اضافه کنین دیگه. من چشمی میریزم. زردچوبه و اورگانو. بچه به جای اورگانو میتونین از آویشن هم استفاده کنین. باید اونقدر بذارین جا بیفته که یکم خودشو بگیره، نباید انقدر مایع باشه چون که اون وقت پیتزا خیس میشه با آب گوجه و ما اینو نمیخوایم. باید بذارین رو شعله کم و آروم در خودش جا بیفته. ما دیگه داخل این مرحله آماده است. میبینین بیشتر آبش کشیده شده و دیگه اون حالت آبکی رو نداره. خب بچه موادی که من توی پیتزا میخوام بزنم زیتون و قارچ و ربه دلمه‌ای و پنیر پیتزا. اگه هم آلمان هستین حتما از لیدل این پنیر پیتزا رو بگیرین که خیلی خوبه و گوشت کردن میزنم. خب بچه ها خمیر من تقریبا 2 ساعت استراحت دید. سس گوجه که درست کرده بودم رو روش ریختم. حالا هم میخوام بقیه موادی که گفتم رو اضافه کنم. پنیری که کف پیتزاتون میریزین خیلی مهمه، اصلا نباید کم بریزین چون که وقت مواد نمیچسبه روی نون و بد میشه. پنیر کف پیتزا از روی پیتزا خیلی مهمتره. خب بچه ها من همه موادی که گفته بودم و روی پیتزا ریختم و لایه آخرم از دوباره پنیر ریختم روش. مابینش هم اصلا دیگه پنیر اضافه نکردم. الان این دیگه آماده است که بره توی فرم از قبل حتما گرم کنین و باید تقریبا 20 تا 30 دقیقه توی فرم با دمای 180 درجه بمونه. و 5 دقیقه آخرم حتما شعله‌های روی فرم رو روشن کنین که روش هم برشته بشه. بچه‌ها اینم از انتهای کار پیتزای ما. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و حتما اگر که دوست داشتین لایک و سابسکرایب هم بکنین پیج منو.